Bana bir çay ver. کنزه میزنیم باش یه اتاقا نفر اوله آجی هم ساده بکش نه آجی اینجا بود من داشتم در وا میکردم اینجا بود گفتم برو ما تا تسمه رو بندازم بیاد آره اینه نفرات اول خوبه آره آره یه دونه فقط
موه نوبت آجی اول نفر بعد خواهی کنترل خانم چند داریم؟ کنجدیه؟ Niente, ma non castighi il congettino non posso. Ama diye sağla. Sağda baba. Sağda. Oğlan ondan.
Acun bozar. Ate. Meron ko siya ng wage. منزلی آماده هست منزلی میخوام شما چند تا یه دونه شما چند تا بود دوتا هم بده من دوتا منزلی آماده یه دونه چند تا بودی؟ تو که بلدی خودت بکش؟ از جا پیگی برای عجیلی رو بده؟ بیکش چی؟ تو که بلد بیدی چیت نیست برو با همونو بخورن بلد بیدی دیگه یا چنده؟ اشتباه کارت رو یه بار سامن خیلی می‌پاشید.